شما فکر میکنین پول به ریاضیات مربوط میشه و باور دارین فقط با تلاش و کوشش که میشه پولدار شد. بهتون گفتن که این موضوع تو زمانبندی خاصی اتفاق میفته، اما من اینجام تا بهتون بگم دارین اشتباه میکنین. ثروت ارتباط نزدیکی با فرکانستون داره و شما چیزی که دنبالشین رو جذب نمیکنین، همون چیزی که هستین رو جذب میکنین. فرکانسی که مداوم منتشر میکنین قبل از اینکه صحبت کنین به جاتون صحبت میکنه. پس اگه از درون فقیر هستین، اگه شک و تردید تو اعماق وجودتون ریشه دونده، اگه از کمبود حرف میزنید و مینالید، هر بار از موفقیت دورتر میشین. هر فکری که به ذهنتون میرسه سیگنالی رو ارسال میکنه. بر احساسی که نگهش دارین به یه الگو تبدیل میشه که یا سعادت رو به سمتتون جذب میکنه یا اونو ازتون دفع میکنه. و اینجاست که مردم شکست میخورن. اونها لبخند میزنن و سعی میکنن اعتماد به نفس کاذب داشته باشن. جملات تأکیدی که بهش اعتقاد ندارن رو تکرار میکنن، اما تو همه اینها ترسی موج میزنه و جهان هستی سیگنال واقعی رو تشخیص میده، نه کلمات و رویاتون رو، فقط انرژیتون. پس اجازه بدین سوالی رو ازتون بپرسم. چی پخش میکنین؟ چون فرکانستون نمیتونه دروغ بگه. فرکانستون حقیقتتون رو منعکس میکنه. اگه دائما نگران پول باشین، این پیام به کائنات میفرستین که من در کمبود زندگی میکنم. یا اگه به موفقیت بقیه حسادت میکنین، به کائنات این پیام میدین که کافی نیستین. هیچ استراتژی شما رو نمیتونه نجات بده تا زمانی که فرکانستون رو دوباره سیم کشیش کنین. حالا بیایید واضح‌تر باشیم. فرکانس ثروت یه ایده عرفانی نیست. این بازتابی از عادات عاطفیتونه که از طریق تکرار ساخته میشه. با تمرکز شکل میگیره و از طریق انضباط ذهنی تقویت میشه. شما فرکانستون رو آموزش میدین. با هر باری که فکری به ذهنتون خطور میکنه یا هر بار که باوری در خودتون پرورش میدین، از تلاش برای تحت تاثیر قرار دادن دنیا دست بردارین. ناخودآگاهتون رو طوری آموزش بدین که با فراوانی احساس امنیت کنه. ثروت از کیف پولتون شروع نمیشه، از تخیلتونه که شروع میشه. آیا میتونید بدون دیدن شواهد احساس لبریز شدن داشته باشین؟ بیشتر مردم نمیتونن، چون به تایید بیرونی معتاد شدن. اونها قبل از اینکه باور کنن به مدرک نیاز دارن. اما ثروتمندا ایمان دارن و موفقیت رو تو ذهنشون تمرین میکنن. اونها آینده رو در درون خودشون میسازن پیش از اون که ذره‌ای از اون در بیرون آشکار باشه. این راز تسلط روی انرژیه و اینطوری میتونید خودتون رو برای جذب ثروت آموزش بدید. خب چطوری شروع میشه؟ مرحله اول، شما باید حق هویت خودتون رو پس بگیرید. باید داستانی که والدینتون، معلماتون، دوستان و جامعه براتون نوشتن رو پاکشون کنین. شما فقیر به دنیا نیومدین، فقط طوری تربیت شدین که فقیرانه فکر کنین. شما رو از ثروت ترسوندن و اون رو با گناه، حرص و طمع یا فساد مرتبطش کردن. اگه این باورها رو داشته باشین، ثروت رو دفع می‌کنین. پول به سمت کسایی جاری میشه که از نظر انرژی بیشترین گشودگی نسبت بهش رو دارن. اگه فرکانستون پر از شرم باشه، ازتون فرار میکنه. اما اگه پوشیده از انتظار و فراوانی باشه، شما رو تعقیب میکنه. خب پس دوباره ازتون میپرسم، چه چیزی رو پخشش میکنین؟ هر آه، هر شکایت، هر لحظه ترحم به حال خود فرکانستون رو طوری تربیت میکنه که کمبود رو عادی جلوه بده. اما هر سپاسگزاری، هر دقیقه که صرف تجسم سرنوشت مالی خود میکنین، هر ذره شجاعت برای گفتن من لیاقت بیشتر از این رو دارم، فرکانستون رو سیمکشی مجدد میکنه. هیچ راه میانبری نیست، هیچ استثنایی وجود نداره. نبایدم فقط به ثروت فکر کنین، باید احساس ثروتمندی داشته باشین. ثروت فقط یه عدد تو حساب بانکی نیست، یه احساسه. و اگه یاد نگیرین که حسش کنین، ثروتی هم اگه بهتون برسه از دستش میدین. به همین دلیله که بسیاری ورشکسته میشن. ارتعاش اونها با پولی که داشتن مطابقت نداشته. مثلا فرکانسشون درگیر ترس، سردرگمی و یا حتی محدودیت بوده. بنابراین پول باید از زندگیشون میرفت، چون انرژی به دنبال همسوییه. حالا بیایید عمیق‌تر بشیم. شما باید افراد، عادت‌ها و محیط‌هایی رو که فرکانستون رو پایین میارن رو هم حذفشون کنید. چون اون چه که مصرف میکنید همون چیزی میشه که منتشر میکنین. درباره ثروت بخونین،
دربارش صحبت کنین و احساسش کنین. دور خودتون رو با کسایی پر کنین که برای رشد به چالشتون بکشن، نه کسایی که تو ترس نگهتون میدارن. بذارین حقیقتی رو بهتون بگم که کسی دوست نره بشنوه. گاهی اوقات تنها چیزی که بین شما و ثروتی که آرزوشو دارین قرار میگیره نسخه قدیمیتونه که حاضر به رها کردن نیست. نسخه‌ای که حجم کمی داره، نسخه‌ای که شک داره، نسخه‌ای که بیشتر از این که بخواد آزاد باشه میخواد مورد پسند واقع شه. اون نسخه فرکانس ضعیفی رو داره، فرصت‌ها رو دفع میکنه چون نمیتونه از پس مسئولیت بر بیاد. باید اون نسخه رو کنارش بذارین، نه یه روزی، نه هر وقت که مناسب باشه، بلکه همین الان. لحظه‌ای که از کوچیک شمردن پتانسیل ها دست برداری، لحظه‌ای که تصمیم بگیری دیگه کمبود، غیبت یا آشفتگی رو تو خودت نپذیری، اون موقع درها باز میشن. برای اینکه فرکانس ثابت نیست، انعطاف پذیره، با هر کلمه، هر فکر و هر عمل شکل میگیره. شما همیشه اونو آگاهانه یا ناخودآگاه آموزشش میدین، پس تقویتش کنین، بهش احترام بذارین. باید بفهمین که ثروت فقط با تلاش به دست میاد. اگه اینطور بود سخت کوشترین ها ثروتمندترین ها بودن، اما اینطور نیست و این تناقض باید بیدارتون کنه. با عرق ریختن قفل رفاه باز نمیشه، کلید همسوییه. میتونید بیوقفه تلاش کنید، کسب و کاری را بندازین، استراتژی ها را هم مطالعه کنین، اما در عین حال سیگنالی که ارسال میکنید از فقر درونی حاصل شه. ممکن هم هست با خودتون بگین من به افکار مثبت فکر میکنم، من موفقیت رو تجسم میکنم، جملات تأکیدی رو هم تکرار میکنم، اما تغییر به خصوصی اتفاق نیفتاده. سوال من ازتون اینه که آیا اونها رو احساسم میکنین؟ اینجاست که اکثر مردم میبازن. اونها از فراوانی صحبت میکنن اما کمبود رو تو سیستم عصبی خودشون زمزمه میکنن. اونها صبحها موفقیت رو زمزمه میکنن و تا بعد از ظهر نگران صورت حساب‌ها هستن. اونها 10 دقیقه مراقبه میکنن و بقیه روز رو صرف انتشار وحشت، حسادت، گناه و کمبود میکنن. این همسویی نیست، سردرگمیه و جهان به سردرگمی پاداش نمیده، به وضوح پاداش میده. میشه گفت فرکانستون حالت پیشورزتونه، نه اون حالت اوجتون، نه عملکرد خوبتون توی یه روز، میانگینتونه. اگه میخواید فرکانس خودتون رو برای جذب ثروت آموزش بدین، باید ارتعاش خودتون رو بالا ببرید، نه گاهی اوقات، بلکه به طور مداوم. و چطور میشه این کار انجام داد؟ از طریق بهداشت عاطفی، از طریق نظم روزانه، پاکسازی آشفتگی ذهنی، از طریق بازسازی باورها، احساسات و عاداتی که ریشه در حقیقت داشته باشند، نه تراماها. بنابراین از درون شروع کنین، خودتون رو از نو تربیت کنین، به سیستم عصبی خودتون یاد بدین که گسترش امنه، که موفقیت حق طبیعیتونه، نه یه استثناء. چون تا زمانی که باور نکنین شایسته ثروت هستین، اونو مسدودش میکنین. مرسی ازتون که تا انتها با ذهن باز همراه بودین. اگه مفید بود حمایت و اشتراک گذاری فراموش نشه. بدرود.